سلام دوستان عزیز و همراهان همیشگی، خیلی خوشحالم که دوباره با هم کنار هم جمع شدیم تا یک لحظه از روزمون رو با دلنشینی و آرامش حافظ پر کنیم. خدا شاهده که این تایمی که اینجا با شما وقت میگذرونم جزو عمرم فکر کنم حساب نمیشه. کاری که چندین و چند ساله دارم انجامش میدم، قبل از اینکه با شما به اشتراکش بذارم تنهایی انجامش میدم، ولی از روزی که دارم این کار رو توی این کانال به صورت مرتب و روزانه انجام میدم یک قسمت پررنگ از زندگی منه و بابتش از تک تکتون ممنونم. اگر به تازگی وارد چنل شدی بر حسب ادب و وظیفه بهت خیر مقدم میگم. اگرم از دوستان قدیمی من هستی که قربون شکل دیگه بازی و بلدی، من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. غزل 473. بیا بریم ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه وقتی را غنیمت دان آنقدر که بتوانی، حاصل از حیات ای جان این دم است تا دانی. حافظ داره به من و تو میگه که رفیق جان، زندگی کوتاهه و هیچ چیزی توی این دنیا مثل لحظه‌ای که الان درش هستیم با ارزش نیست. باید هر لحظه رو مثل یک گنج غنیمت بدونی تا جایی که میتونی ازش استفاده کنی. این یعنی حتی کوچکترین شادی و مهربونی و نفس عمیق کشیدن یا نگاه کردن به طبیعت و چیزهای ساده میتونه برات ارزشمند باشه. جوهر واقعی زندگی همین لحظه است، همین لحظه ای که من و تو داریم با هم توی این غزل سیر میکنیم. نه قدرته، نه گذشته است، نه آینده است، همین الانه که میتونه دل و روح ما رو پر از معنا و آرامش کنه. پس حافظ داره به ما یادآوری میکنه که زندگی رو به فردا موکول نکن. از فردا شروع میکنم، از شنبه شروع میکنم، اونو اینجوری میکنم اونجوری میکنم. نه، همین لحظه هر کاری که میخوایم انجام بدیم، هر لحظه‌ای که میخوای انجامش بدی بلد باشی ازش لذت ببری. همین الان بهترین فرصته. اگر بتونی همین الان رو غنیمت بشماری و با دل باز زندگی کنی، اون وقت حتی سختی ها هم برات تجربه‌ای ارزشمند و آموزنده میشه. یه دوتا بیت جلوتر میگه باغبان چو من زینجا بگذرم حرامت باد، گر به جای من سروی غیر دوست بنشانی. این بیت یک تذکر به جا داره میده، یک نصیحت، یک گوشزد داره به من و تو میکنه. حافظ رو میکنه به باغبون و میگه دل و عشق مثل یک باغه. وقتی عاشق از اونجا میره خیلی مهمه که کسی که قرار جای خالیشو پر کنه درست و شایسته باشه. اگر کسی غیر از دوست واقعی یا چیزی که ارزشمند نیست و جایگزین کردی، دل و زندگی رو و اون فضای حیات رو خراب کردی. در واقع پیام داره به من و تو میگه دوستی و عشق واقعی رو دست کم نگیر. جای خالی عزیزان رو با چیزی یا کسی پر نکن که شایسته نیست. این یک جور احترام به ارزش هاست و محبت واقعی این چنینه. بیت بعدیش میگه زاهد پشیمان را ذوق باده خواهد کش، عاقلا مکن کاری کاورد پشیمانی. یه جور هشداره، اینم نصیحته. حافظ میگه حتی آدم مومن و درستکارم ممکنه وسوسه بشه. این اصلا چیز عجیب غریبی نیست که وسوسه سراغ فردی بیاد که اصلا تو اون شرایط نیست.
اصلا چیزی که من و تو میبینیم اون چیزی نیستش که وسوسه‌ای که پس ذهنش باشه با اون ظاهر قضیه اصلا نمیخونه، ولی میگه خب اونم انسان، ممکنه براش این وسوسه پیش بیاد. میگه این خیلی اهمیت نداره. یعنی این که بخوام یه جمله رو بخوام بگم، این که میگه من و تو مسئول افکارمون نیستیم، مسئول رفتارمون هستیم. یعنی چی؟ میگه مهم اینه که عاقل باشی و کاری نکنی که بعدش پشیمون بشی. حالا چی پس ذهنت میاد که اصلا مهم نیستش، چه با چه وسوسه‌ای روبرو میشه مهم نیست، مهم اینه که به اون وسوسه بها ندی. به زبون ساده تر حافظ داره یادآوری میکنه که زندگی پر از وسوسه است. ممکنه چیزهایی برامون جذاب باشه یا دلخوشیایی به چشمون بیاد که اگر با دید بلند مدت و عقل نگاه کنیم ببینیم که اصلا انجام دادنش جز پشیمونی چیزی برامون نداره. این بیت به نوعی ترکیبی از آزادی و مسئولیته. میگه لذت بردن خوبه ولی باید با هوشمندی و احتیاط باشه تا دل و زندگیمون خراب نشه. بریم با هم سراغ پیام کلی، یه نگاهی بندازیم ببینیم ماجرا از چه قراره. این غزل حافظ داره به من و تو یادآوری میکنه که زندگی کوتاه و زمان گرانبهاست. هر لحظه‌ای که داریم فرصتیه برای تجربه کردن، لذت بردن و رشد کردن. حافظ میگه نباید لحظه ها رو هدر بدی، باید از هر فرصتی که داری درست استفاده کنی. یکی دیگه از نکات مهم غزل اینه که در انتخاب ها و رفتارهای خودمون دقت کنیم. همونجور که گفتم میگه حتی ممکنه آدمای درست کار هم اشتباه ازشون سر بزنه، با وسوسه کاری بکنن که پشیمون بشن. پس حافظ داره توصیه میکنه که با عقل و فکر عمل کنیم و کاری نکنیم که آخرش حسرت و دلتنگی باشه. این غزل یادآور اینه که زندگی فقط سختی و یک سری از قوانین و چارچوب‌های خشک نیست. لذت‌های ساده و زیبایی‌های زندگی مثل محبت، عشق واقعی، دوستی و لحظه‌هایی پر از آرامش هم بخشی از جوهر زندگیه. و اگر با چنین دیدی به طول عمر خودت نگاه کنی، مشکلات و سختی‌ها رو هم به نوعی تجربه میتونی نگاه کنی بهشون. و بریم ببینیم که این غزل چه فالی برای من و تو داره. اگر با نیتی اومدی ببینیم که در فال امروز تو این غزل 473 چی میگه. تعبیر این غزل به فال امروز تو میگه که خودتو درگیر این دنیای فانی کردی و حاصل واقعی زندگی رو از دست دادی. میگه قدر تک تک لحظه های عمرتو بدون، مراقب باش که به راحتی این دقایق عمر رو هدر ندی. چیزی که مهمه میگه راز خودتو با نامحرما در میون نذار تا دچار درد سر نشی. چون اگر تو رازتو با کسی بگی ممکنه حسادت اونها رو هم برای خودت به جون بخری. برای رسیدن به هدفت باید تلاش کنی. مراقب کارهای خودت باش و با تفکر و صبر و آرامش کارها رو پیش ببر. سهل انگاری رو از خودت دور کن تا برات پشیمونی نداشته باشه. میگه توی آینده نچندان دور تو بایستی به یکی دو تا از دوستانت توجه کنی. این رو گوشه ذهنت داشته باش. دلیل این که این غزل داره من و تو رو به ساده زندگی کردن و این که یاد بگیریم این مهارت، این که با چیزهای کوچیک هم بتونیم شاد باشیم، یک دلیل تاریخی داره. اگر مهمون من توی این کانال بودی میدونی این که یکی از چیزهایی که غزلهای حافظ رو متمایز میکنه از دیگر شعرا به خاطر
عصر و زمونه‌ای بوده که داشته زندگی میکرده و به خاطر اینکه حکومت اون دوره نتونه به حافظ حرفی بزنه و در برابر سروده هاش بخواد جبهه بگیره، حافظ مجبور بوده که اینو به صورت چند وجهی غزلهای خودشو به سرایه. حالا چرا دارم اینو میگم؟ به خاطر اینکه این غزل دقیقاً در زمانی سروده شده که امیر مبارزالدین روی کار اومده و روزگار بر شاعر و مردمان اون زمان بسیار سخت بوده. این غزل با نصیحت کردن داره به مردمای زمان خودش داشته میگفته که آقا بلد باشید که چجوری ساده زندگی کنی، این شرایط بگذره. حافظ میگه تا اونجا که میتونی قدر لحظه های عمر رو بدونید. حاصل زندگی همین لحظه است. بلد بودن به این دلیل اینکه این نکته داشته حافظ میگفته اون زمان بوده و اینه که اینقدر مهمه. روزگار اگر به کامت نیست، در عوض بدون که تو این لحظه زنده‌ای و داری زندگی میکنی. در واقع حکمت این پیام اینه که بدونی زندگی کوتاه، هر لحظه‌ش هم ارزشمنده. باید بلد باشیم چه کاری رو انجام بدیم، چه کاری رو انجام ندیم تا پشیمون نشیم. حافظ تو این غزل به اون داره یادآوری میکنه که حتی آدم‌های خیلی فرهیخته هم ممکن از مسیر دور بشن. با حکمت زندگی کن، لحظه ها رو غنیمت بشمار. پیام الهام بخش این غزل اینه که زندگی و زمان من و تو محدوده. هر کاری رو که انجام میدی، هر تصمیمی رو که میخوای بگیری، بدون که باید تو مسیر باشی. این بود پیام امروز. امیدوارم که این پیام تونسته باشه دل و روح تو روشن کنه و یک حس الهام بخشی به زندگی و مسیر رشد شخصی داده باشه. اگه دوست داری بیشتر در زمین توسعه فردی رشد کنی، میتونی یه سرم به اون یکی چنل من، چنل فراز اسکیلز بزنی که توضیحاتش و لینکاشو توی دیسکریپشن این ویدیو قرار میدم. اینو از سپهری بگم و برم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دل داری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.